این فینالی وزنی تا 81 کیلوی رقابت‌های جدا در بازی‌های آسیایی هنگژاو 2022 است. فاتح محمد بیکوف، مربی سامان محمد بیکوف، در لحظه‌های آخرین رقابت که شاگردش پیشتاز بود، لحظه شماری و بیقراری می‌کند. این یکم مداد کلانسالان در این میراوی تور داره. سامان محمد بیکوف، سرعنوانترین جداکار تاجیک که حالا یکی از صدرنشینان وزنی تا 81 کیلوی رده‌بندی جهانی جدا است. طفلی که سال 1999 در روزهای تجلیل از 1100 سالگی دولت سامانیان به دنیا آمد و به این افتخار سامان نام گرفت، کارنامه های نیاگان خود را در ورزش ادامه می دهد. وقتی که راگرد شد و بعد باز 2 3 4 ساله شد، دیگر دید که امکار شد، دیگر اویله که به همین ورزش سر کار داره، بسیار یک ذوق کلان پیدا کرد. عجایب در چی است که وقتی که همگی 6 سال داشت، من اون وقت در اکادمی علم ها اسپیران بودم و هر شب گریه میکرد که مرا یک چی کرده در یک اونجا برای که من مشق کنم. کودک 6 ساله من مجبور شدم که پیشی استاد ورزش شریف سلیمان برم. همون دوره این شوق حواس داشت به همین ورزش. بعد روزی هم شد که معلمم خیلی من فریاد کرد و گفت که این بسیار مایده بد است. یکی اگر برای که سین سال سامان اون دوره کم بچه مشق میکردن، مایده هم دوره و این وقت 6 ساله بود، 12 یا 14 ساله بودم بچه‌ای که مشق میکردن. لیکن از بس که اینکه بسیار خواهش داشت، من التماس کردم معلمه که همین کم کم باشه که مشق کنه، بازی کنه و همین خیلی هم شد. اما وقتی که امکش اومد، بعد دیگر اکو قطعی معلم صحبت شدن و یا بعد همین خیلی پیشنهاد کردن که در این یک قوی هست. امک های سامان که در ایرکوتسک روسیه باشگاه ورزشی داشتند، با مشورت والدینش برای تحصیل و تمرین کسبی در 9 سالگیش او را دیگر باره به شهری بردند که در آنجا به دنیا آمده بود. سینفیسی بود رفت. خیلی پزمون میشتیم سامان جانا، زیق میشتیم، یادش میکردیم. وقتی اول بسیار قیم بود. هر یک لحظه های بازی های سامان جانا یاد میکردیم. این بسیار شوق داشت در این ورزش. بعد قطعی پدرش خیلی با یک چی اومدیم که خیلی رود مشق کنه با مراد و مقصدش رسد. من در خونه اماکیم زندگی میکردم. اماکی ارگاز بعد خیلی عدالت نمیکردن در تو например برانکی هیچ نمیکردم و خودش من برانکی بچه‌اش کام کرد. در ور نگاه میکردن سامون و قد دوست می‌داشتن. اماکی خودته اماکی ارگاز. سامان محمد بیکوف از نسل پهلوانان ونج است. امک ها، برادرزاده ها و باباهایش از چند پشت پهلوانند. او دوره خیلی آدمای بزرگ بسیار بودن که خیلی حوزه گشتین و اینوای جالب نبود قشلاق ده. این بعدو من دادرم گشتی میگه، من این بچه‌ها میفهمن در مرکز رایون در بیریدا برآمد میگه قدم و حالی بدویم. من باشه هم داد مرادف و هم پهلوان خوب بود. من خیلی مشکلی بود. شما میفهمی که در قشلاق زال نیست، نیست. ما خیلی ماش میکنیم، کم گوشتی میگیریم. نه که بچه‌هایی که گوشتی سوسر میگن دادر بود. من باشه هم مکم بود. رفته باز اومد با فرزندای مو شدن. من ایرگاش و شاهین و من مهدی و خیام و اینا. من اکو بعد وقتی شرایط شدن بچه‌ها قبیلن مشق کردن. من سامان در کودکی به دیار بابایی
دهه ادابی ناحیه ونج آمده و آن پهلوانان را که زمان شهرت داشتند بارها واخورده است و قصه های پهلوانی این سرزمین را از نسل بزرگسالتر شنیده است. 4 تابستون بعد 4 سال تابستون در اومدن پیش ما بود. یول آگوست و آخر آگوست اکو مکتب خون سال 1 و 2 میخون میرفت. چه میکرد وقتی که میومد؟ چه میکرد؟ میومد بازی میکرد، بعد یکو چیچره نگه میکرد، تماشا میکرد. خیلی خلاص همین باغ را میگشتیم ولی نه که خرایطی نداشت که هر قشلاق برانی ولی همینجا فقط همینجا بازی میکرد. گفگیر بی گفگیر. بسیار بچه خوب بود. خیلی یک بار من گفتم که بچم این دکان یکن ما جوی رفتیم آقا اومدیم شیستگی در منجا و تا همین سیو ده شیستگی فقط این برابر یک شو کرد مایان گفت هیچی اون میده یک که شوزد خود اکو عبید دواره سر چونش خود تا همون طوری این دکو دیگه که چپک دو چی هفتی؟ گفت همون این دکو گم بین با بین یک متر نفت همین که توکل در همین که تیخر جماعت بده است. جماعتو اینجا گوشتی شده است، ایمد قطعی گوشتی ریزاختن. وای بزبالا بدو خیلی آخی گوشتگیری نومی چی نبید توکل. و ایمد گوشتی ریزاختن هم توت سر پاچش شیمش گرفته است و صندل زد. این کوک کانت است. همون دختگیش کانت است اینجا. بعد وای برای همون مردم اوی خیلی ساده است که خیلی حیاش پوشونده است. تمام که توکل زدش هر چند دیگه کرده توکل نگرفته است گوشتی. توکل گوشتی نگرفته است. بعد خیلی گویا که ایمت بزده است. بعد ایمت وقتی که همون عروس هم میاره در جاوید در همه باغ سر جاوید میاره در همه جا بعد میگه بره توکل لو کنی بیا گوشتیم بگیریم. اگر من زد همین که زنک به یگان سر پا ای توکل اسقطی بعد همه کمی کنن توکل نمی آید خیلی بفهمیدی بعد پهلوان زور ترسد. محمد نبی همک توکل گفته است تو ناموس داری بیا بریم. مرده که گوشتیم بگیر زن تیاره زن میگیری میره. بعد آوردن گوشتینش که داختن ایمت ها کرد گرفته است علی کشکر است. علی کرد فرش گردونده است گردی باغو یک فرش گردونده است بعد زده استش در همه جا باید خیستت برازد. همه توکل سری کتا داشته است. همه جای سریو چکر ایمت گلد تا حالا همه چکری گم نشی است. همه خیلی روایت است. اولین قدمهایش را سامان در کشتی جدا در روسیه گذاشته است. هرچند مهارتش از دیگر همسالانش کم نبود، به خاطر که والدین شهروندی نداشتند نمیتوانست روسیه را در مسابقات نمایندگی کند. سامان سال اول در آنجا قانون تغییر یافته بود. سامان که در روسیه تولد شده بود ولی پدر و مادرش شهروند روسیه نبودند، از این روز سامان نمیتوانست به تیم منتخب جودوی روسیه شامل شود. وقتی که ما حجت‌هایش را درست می‌کردیم، سال دوم هم به تیم روسیه شامل شده نتوانست. ما چی کار کردیم؟ من به تاجیکستان زنگ زده گفتم که به خاطر نشکستن روحیه سامان، چون که محمد بیگ مثل او بود و در تیم روسیه برآمد می‌کرد، دائم در جام اروپا برآمد می‌کرد. خواستیم سامان از تیم جودوی تاجیکستان برآمد کند. در مدت کوتاه شناسنامه تاجیکی کردیم برای سامان و جام اروپا رفتیم. سامان در 3 رقابت غالب آمده به عدم باخت. در وزن 50 کیلو. محمد بیگ
در این وزن جای سیوم شد. من به سامان باور میکردم، ولی محمدبک طبیعتاً با استعداد بود. در نورسی خودش برای به تیم روسیه شامل شدن زحمت کشیده بود. از دوره نورسیش من دائم با سامان میرفتم. به افریقا، اروپا رفتیم. اولین کوبک آفریقا بود یکم 2017 ها بعد دمو کوبک اروپا بود طلا گرفتم در رومانیا. برای پیوستن سامان به تیم منتخب تاجیکستان راه هموار نبود، ولی چون از چندین سبقت‌های جهانی برای تاجیکستان جایزه آورد، مجبور شدند که مهارت او را اعتراف کنند. این مدال چمپیونات جهانی میانی نوراسان جای سوم در شهر زاگرب. این مدال طلای نوراسان چمپیونات جهان در 2019 جوانان در شهر مراکش. بعد این اوساکا گراند سلام 2019 جای سوم گرفتم. اولی مدال خطای گراند سلام ها؟ اولی مدال. بعد این طلای گراند سلام قزاقستان استانا 2023. این گراند پری دوشنبه طلا 2023. اینجا تاشکند 2023 جای سوم 2023. این مدال جهان ابودابی 2024 کاونسلون چمپیون جهان ها. بعد این آزیاتسکی ایگری 2023 در شهر گوانجو طلا. این مدال بازی المپی. دستاوردهای سامان در جودوی تاجیک کم نیستند، اما 4 مدال او برای ورزش تاجیکستان تاریخی اند. پیمودن قله های فتح ناشده جودوی تاجیک سامان را به پهلوانی اعتراف شده بین المللی تبدیل داد. بله، من با محمدبکов سبقت کردم. او بسیار حریفی قوی است. من بسیار با وضع آمدم از این که او خیلی زود وزنش را دیگر کرد و در همین وزن نو هم خیلی قوی است. در وزن خود در جهان رقم اول است که این قابل ستایش است. همه ما میدونیم که او ارزنده این مقام است، چون واقعا خیلی نیرومند است. If I should talk about Samon, he is really strong judoka. اگر درباره سامان گویم، من فکر میکنم او جودوی اروپایی و تاجیکی را آموزش داده واقعا خیلی قوی شده است. خصوصا در مبارزه نزدیک او شیوه های گوناگون را در جودو آموخته است. این چیزی است که من در او پیدا کردم. همه همین مهارت هایش است که او را جودوکاری درجه اول کرده است. من رقابت های سامان را از خیلی پیش پیگیری میکنم. او در طول 8 سال در صحنه های جهانی رقابت میکند. میدونم که جوان خیلی زحمتکش است. وقتی وارد تالار می شود میبینید که چقدر برای آمادگی زحمت میکشد. این مثال آن است که جودوکاری حرفه‌ای باید چگونه باشد. محض حرفه‌ای بودن، زحمت و تلاش زحمت مداوم کشیدن و نتیجه این می شود که او همه عنوان ها را در صحنه های جهانی از خود کرده است. با خواست خدا باشد او در قهرمانی جهان و بازی های المپی مدال های خوش رنگ را به دست می آورد. Если на то будет воля Всевышнего, на чемпионате мира и на Олимпиаде возьмет более лучшие медали. Самон Махмадбеков яке аз варзишгарони ба одоб ва ҳамчунин варзишгари пур таҷриба ва варзишгаре аст ки дар Тоҷикистон бисёр медалҳои хуб дорад. яке аз пиромҳои Самон дар неваза ин уро дар зал бисёр истифода мебарам ва ҳамчунин захватош хеле захватой хуб аст Самон Махмадбеков. اصلا همون در زمین نواز یک پیرومی از دست می‌خوام اما بسیار استفاده می‌برم. پیروزی‌های پی در پی سامان محمدبکov در سطح جهانی انگیزه‌ای را در میان نسل‌های گوناگون به بار آورد. صدها نورس و جوان به مکتب‌های ورزشی رو آوردند.
سامان محمدبیکوف دستاوردهای بزرگ ورزشی خویش را تنها موفقیت خود نمی‌داند. این نه تنها دست این ای من ای مربیان من ای تمام مردم تاجیک برای من میدونم که آدما مخلصی میکنن ما را ای ما فقط آوردن نتیجه تمام. از جهان پهلوان درباره بعضی از تجربه های شخصیش میپرسیم. شما مشق و خانه اینجا با ماشین شخصی میرین یا که با ماشین یا خودم میرم؟ کارمنده گایی شما را من میکنم؟ هست یا من میکنم میشناسن. خیلی برای سلام اینکه میشناسن من میکنم یا که اگر نارشنی میکنم؟ نه من خیلی نمیدونم ممکن یک وقتا نارشنی کنم که میشناسن و هیچ نمیگن. چی میگن وقتی من میکنم میبینن چی میگن؟ سلام میکنن. І, конечно, приятно, که خیلی میشناسند. رای سفید میگن. رای سفید. همین خیلی مخلصی بالشیکی که در تاجیکستان میکنن دیگه دولت ها هستن؟ نه در اینجا خیلی نیست. خیلی در فرانسه هست. اونجا برای استادیونش قریب 30,000 رای. نیکی خیلی که بود در ما مخلصی میکنن. من فکر میکنم در اینجا نیست خیلی. یکان جا دیدگی نیستم خیلی. همین مخلصی که میکنن مثلا نام شما رو میگیرن فریاد میکنن خرسک میزنن پشتک میکشن این در وقتی اما هنرنمایی کردن این ما این یک موتیواسیت میشه که نمیدونم خیلی مونده نمیشوی. بعد من فکر میکنم باز سپرنیک در двойной нагрузкой خیلی. خوراک دوست داشتن چیه؟ خوراک دوست داشتم ماکارون فکر ماکارون پاستا برای پیش مسابقه ما بسیار همین چیزا رو میخورم. سامان در سال 2024 پس از بالا شدن روی تخت بازی‌های المپی به تخت شاهی نیز تکیه زد. تاجیکستان در رشته جودو تاکنون قهرمان جهان و المپی ندارد. سامان می‌خواهد این افتخار را برای وطنش هدیه کند. орзу дорам ки сомонҷон ба ҳамаи муроду мақсадаш расад. чӣ орзуе дорад орзуаш ҷомаи амал пӯшад ва дар олимпиадае ки 2028 мешавад медали тиллоро ба тоҷикистон биёрад.